میگو اگر تو خیابون یه روز میرفتی دیدی از روبرو صدای گراز میاد، نترس، اون شخصیه که داره خودش رو آماده میکنه واسه توف انداختن. خیابون جای این کارا نیست آخه، تو توف میندازی. میگو از همه اینا بدتر یه خیابون خلوت پیدا کردی، موقعیت و مناسب دیدی، تمام محتویات سینوس ها و قیچش ها و حلق و بکشی و آماده بشی واسه یه شلیک نهایی، ببینی یکی از بزرگ فامیل داره از روبرو میاد. حالا اینو میخوای چگارش کنی؟ چه خاکی بر سر بکنی؟ دستای بالایی با ما همراه. در ایرانه وقتی کسی میمیره فرداش همه فامیل میگن ما خوابشو دیدیم توی باغ سرسبز بود. آره ارواح خاک باغچه‌تون. معلوم نیست اون دنیا تو کدوم بشکه قیر داغ دارن همش میزن واسه گناهاش. تو باغ سرسبز براش دیدی؟ دنبال جوک نگرد، برو و بعضی از این آگهی های فوت فقط نگاه کن. اونورتر از جوک آگهی فوت من دیدم پیرمرد 109 سال عمرش بوده فوت شده، روش نوشته بودن به دیدار حق شتاف. این کجا شتافته؟ این عرق اسرائیل رو در آورده تا رفته. نمیرم حالا از این آهنگا خوشتون میاد درسته؟ تقریبا میتونم بگم نقطه ضعفتون رو فهمیدم. بله ایرانی ها عجیب غریبه. میگفت تو ایران تا وقتی بچه هست میگن بچه هست و نمیفهمه، نوجوان میشه میگن تو رشته و همه با هم بگی نوجوانه تو رشته و وقت جوان میشه میگن جوان جاهله و نمیفهمه، میره تو میانسالی میگن داره پیر میشه و نمیفهمه، پیر میشه میگن پیر خرفته و نمیفهمه، اون وقت میمیره میرم بالا قبرش میشینم میگن خدا رحمتش کن، عجب انسان فهمیده ای بود. این وقتی که مرد فهمیده شدم قبلش اصلا نمیفهمم. الان چند ساله میگذره که با من عقل هوش منو نوزاد 6 ماه آروغ میزنه همه میگن ای جان، اون وقت میگم من آروغ میزنم همه میگن زهر مار. خب تو خودتو با اون مقایسه نباید بکنی، فرق میکنه شرایطش. چقدر زمان داریم آقای زمانی؟ فعلا شما در مکانه درسته؟ این جوری هست، یه ذره برام دست بزنیم. احسن باباه زد تو گوش پسره گفت پدر سوخته، کلاغا خبر آوردن سیگار میکشی. پسره گفت اوکی بابا جان من سیگار میکشم، تو چی میکشی که با کلاغا صحبت میکنی؟ بازش اینقدر قویه که گفتم معتاده تیکه انداختنش گل کرده. دختر رو دید گفت ماشاءالله ماشاءالله، قیافه بیشت، شراهیکل بیشت، چشاشو نگاه بیش. دختر نگاش کرد خفش معتاده بیشوره همه. معتاد سر تأسفی تکان داد و گفت اما متأسفانه انجباد صفر. دختر نشست تو تاکسی به دوستش گفت سلام عزیزم از نامزدت چه خبر حالش خوبه؟ دوستش نگاش کرد گفت دیگه نامزدم نیست. گفت بهتر اصلا هم به هم نمی اومدی، بی شعور کثافت بی سواد حمال، شبیه میمونا بود میدادمش حالم ازش به هم میخورد. برگشت بهش گفت نامزد نیستی، یعنی با هم ازدواج کردیم دیگه. حالا انرژی هست خلاصه. میگفت این بابا چون بحثش مطرح شد تو گوش پسر زده بود، میگفت یکی از دوستان بابام گفته اگه این کنترل مملکت رو بدن دست من عالی اداره میکنم. تا
دوستم بهش گفته بود بابا جان شما یه کنترل تلویزیون رو برمی‌داری اعصاب همه رو خرد می‌کنی. کنترل ما کرد. می‌ذاره رو اخبار کی. عباس تو سینه دلت